بزرگترین عضو از خانواده ردمی نوت های 14 اینجاست برای بررسی. ردمی نوت 14 پرو پلاس. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. آقا امروز در خدمتتون هستم با بررسی این گوشی تقریبا بالا رده از برند شیائومی. تشکر میکنم از فروشگاه موبایل سپاهان که این محصول واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس پیج اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم. فروشگاه به شدت معتبر و کاردرستیه. شما میتونی هم به صورت حضوری و هم به صورت آنلاین ازشون خرید کنی. یه نکته رو بهتون بگم که این گوشی الان نسخه 512 گیگ رم 12 توی بازار قیمتش تقریبا بین 31 تا 32 میلیون تومنه. پس ویدیو رو لایکش کن، کانالم سابسکرایب کن، بریم تو بررسی. بخش اول طراحی کیفیت ساخت، جایی که معنای واقعی تو دست گرفتن یه گوشی خوش دست و شما میتونی با این گوشی تجربه کنی. به جرئت میتونم بهتون بگم این یکی از خوش دست ترین گوشیاییه که تا حالا من تو عمرم باهاش کار کردم. پنل پشت جلوش خمیده است و انقدر خوب توی دست میشینه که من داشتم راه میرفتم برش می‌داشتم یکم باهاش کار می‌کردم، می‌ذاشتم سر جاش. اصلا انگار کار کردن با این گوشی کرم داره. فوق‌العاده گوشی خوش دستیه و همین موضوع باعث میشه یه حس خیلی خوب بهتون بده. فریم این گوشی از بخش داخل یا همون بخش شاسی از جنس آلومینیومه و از قسمت بیرونیش یعنی یه لایه محافظ بیرونیش پلاستیکیه، اما اصلا حس پلاستیک بهتون نمیده، جوری که من همون روز اولم حتی گول خوردم، فکر میکردم فریمش کاملا از جنس آلومینیومه. بهتون گفتم پنل پشت جلوش خمیده است که همین موضوع باعث شده فریمش از بخش چپ و راست یه مقدار باریک‌تر باشه. در این حال شیائومی توی چهار طرف این گوشی از بالشتک‌های فومی استفاده کرده که موقع ضربه آسیبی به قسمت‌های داخلی گوشی وارد نشه. سمت راست گوشی کلید پاور به علاوه کلیدهای تنظیم صداست، پایین گوشی درگاه تایپ C، اسپیکر و میکروفون اصلی به علاوه اسلات سیم کارتاست. سمت چپ کلاً هیچی نیست، بالای گوشی هم اسپیکر و میکروفون دومه. اما نکته جالبی که اینجا باید بهتون بگم اینه که این گوشی مادون قرمز داره برای کنترل لوازم برقی، اما برخلاف بقیه گوشی‌های شیائومی توی قسمت بالایی گوشی نیستش. بالای فلاش گوشی توی پنل پشتی یه سنسور مادون قرمزه که خب قاعدتاً کارش توی تشخیص عمق واسه عکاسی. شیائومی اومده از همین سنسورم واسه کنترل لوازم الکتریکی استفاده کرده که این واسه من خیلی جالب بود. توی بخش جلویی صفحه نمایش با گوریلا گلس ویکتوس 2 محافظت میشه. دوربین سلفی توی پانچول اون بالا مرکزه و بالاترش هم خروجی صدای مخاطب و اسپیکر دومه. پنل پشتی این گوشی هم شیشه‌ایه و از گوریلا گلس 7i استفاده شده که نسبتاً مقاومت بالایی هم داره. طراحیش ماته، منتها کثیفی و اثر انگشت و برخلاف مات بودنش خیلی نشون میده، اما خب از اون طرف خیلی راحت پاک میشه. طراحی جزیره دوربین خیلی بزرگه و بیرون زدگیش هم خیلی زیاده، ولی چون مرکزه روی سطح صاف گوشی لق نمیزنه. در مورد این جزیره بهتون بگم که باعث نمیشه توازن وزنی گوشی به هم بخوره و مثلا گوشی از سمت بالا لنگر بندازه، یا همچین اتفاقایی توش نمیفته. کلا توازن وزنیش خیلی خوبه و اینم بهتون بگم که توی استفاده روزمره انگشت اشاره خیلی قشنگ میفته زیرش و مثل گیره عمل میکنه. در این حال این گوشی از IP68 هم پشتیبانی میکنه که کاملا ضد آب، منتها در برابر آب شیرین توی آب دریا یا حالا آب استخر ممکنه داغون بشه. به طور کلی کیفیت ساختش واقعا عالیه، منتها صفحه نمایشش که خمیده است ممکنه باب میل خیلی‌ها نباشه دیگه، حالا اینو در جریانش باشید. از نظر خوشدستی هم یکی از بهترین گوشی‌هاست، یعنی فوق‌العاده است خوشدستیش. صفحه نمایش این گوشی امولد 120 هرتزی 12 بیتیه، یعنی میتونه 68 میلیارد رنگ رو نمایش بده. ابعادش 6.67 اینچه، رزولوشنش 1.5K و از استاندارد HDR10 پلاس و دالبی ویژن هم پشتیبانی میکنه. این صفحه نمایش خب مشخصات روی کاغذش میگه که صفحه نمایش گردن کلفتیه، ولی در عمل چجوریه؟ بیان تا کامل براتون توضیح بدم. دقت رنگی این صفحه نمایش رو من روی حالتهای مختلف تست کردم. با چشم خودم هیچ گونه انحراف رنگی توی این صفحه نمایش ندیدم. حالا دستگاه نداشتم که بیام باهاش تست کنم، منتها از بس صفحه نمایش‌های مختلف تست کردم دیگه چشمم تیز شده. دقت رنگی صفحه نمایشش واقعا خوبه، رنگا رو خیلی شاداب و خوب و جذاب نشون میده. عمق رنگ مشکی عالیه. توی بخش تنظیماتش هم کلی پروفایل رنگی مختلف بهتون میده که شما میتونی هر جور دوست داشته باشی رنگای صفحه نمایش رو برای خودتون تنظیم کنی. در مورد دریافت لمسش هم بهتون بگم که از نوع 480 هرتزی عملکردش بسیار خوبه، حتی توی بازی هم
من عملکردش رو دوست داشتم، خیلی سریع به لمس انگشت پاسخ میده. در مورد کنترل رفرش ریتش هم بگم بهتون که دقیقاً مثل بقیه گوشی‌های شیائومیه. دو تا حالت دیفالت و کاستوم بهتون میده. حالت دیفالتش همیشه صفحه روی 120 هرتز، لمس انگشت با صفحه قطع بشه میاد روی 60 و روی آلویز آن دیسپلی هم میاد روی 30 هرتز. البته اگر نور صفحه نمایش بیشتر از 50% باشه، اگه صفحه کمتر از 50% باشه روشناییش کلا روی 120 ثابت میمونه. اما اینجا یه مشکلی هستش، دقیقاً مثل بقیه گوشی‌های شیائومی. توی برنامه‌هایی مثل تلگرام، واتساپ یا حالا مثلا اینستاگرام رفرش ریت صفحه نمایش میاد روی 60 و یه حس لگ زدن بهتون میده، ولی خب مشکلش حل میشه. روی حالت کاستوم بذاری روی 120 هرتز و تیک برنامه‌های مد نظر رو یکی یکی بزنی، اون برنامه‌ها مثلا حالا تلگرام یا اینستاگرام میاد روی 120 هرتز و خوبیش هم اینه که کنترل رفرش ریت اینجا هم انجام میشه، یعنی روی 60 و 30 هرتز اینجا هم میاد. در کل کنترل رفرش ریتش چیز خیلی خفنی نیست، ولی خب کارآمد و اوکیه. درخشندگی این صفحه نمایش هم روی حالت دستی میتونه به حدوداً 500 نیت برسه که توی محیط‌های بسته کاملا کافیه. توی محیط بازم اگه درخشندگی روی حالت خودکار باشه میتونه به بیش از 1200 نیت هم برسه که من شخصا توی محیط باز هیچ مشکلی از نظر خوندن محتوا توی این صفحه نمایش نداشتم. اینم بهتون بگم که اون 3000 نیتی هم که کمپانی شیائومی گفته مال نمایش محتوای HDR که یه قسمت خاصی از صفحه نمایش شاید به این حد برسه که کلا روی این حرفا خیلی حساب نکنید. در مورد کنترل نورش هم بهتون بگم که از نوع PWM با فرکانس 1920 هرتز که خوبیش اینه تا روشنایی‌های پایینم این فرکانس رو تا حد زیادی حفظ میکنه، یعنی اگه شما چشم حساس هم داشته باشی چشمت اذیت نمیشه. به طور کلی صفحه نمایشش نسبت به قیمتش واقعا هیچی کم نداره و به نظرم یکی از نقاط قوتشه. البته اینم بهتون بگم که صفحه نمایش این گوشی خمیده است، یعنی از سمت چپ و راست یه مقدار خم خورده و اگه خیلی حساس باشی توی زاویه بهش نگاه کنی اون قسمتایش که یه مقدار خم شده یکم رنگاش با بقیه جا متفاوته. میگم خیلی باید حساس و وسواس داشته باشی در این مورد که به این چیزا بخوای گیر بدی، ولی خب لازم دونستم بهتون بگم این صفحه نمایشم چون خمیده است گلس زدن روش یکم داستان داره، ولی خب از اون طرف وقتی باهاش کار میکنی، اسکرول میکنی، بک میزنی بری صفحه قبلی خیلی راحت تره. تو بخش امنیت سنسور اثر انگشت این گوشی از نوع اپتیکال زیر صفحه نمایش، جاش یکم پایینه ولی عملکردش مثل بقیه گوشی‌های شیائومی واقعا خوبه، یعنی خیلی سریع اثر انگشت رو تشخیص میده و قفل رو باز میکنه، دیگه اینجا حرفی نمیمونه. عملکردش واقعا خوبه. در مورد اسپیکرش هم بهتون بگم که این گوشی دو تا اسپیکر داره، اسپیکر استریو، یه دونه بالا یه دونه پایین و از قابلیت دالبی اتموس هم پشتیبانی میکنه. بلندی صداش خوبه، تفکیکش خوبه، زمانی که تا آخر زیادش میکنی صدا به هم نمیریزه و خوبیش اینه که یه بیس قابل قبولم میزنه، یعنی نسبت به همرده های شیائومیش واقعا اسپیکرش بهتره. من حقیقتا انتظار نداشتم، حالا پوکو X7 پرو، ردمی نوت 14 اینا رو تست کردم خیلی اسپیکرشون خوب نبود، ولی این واقعا نسبت به قیمتش اسپیکرش خوبه. اما بریم سراغ بخش بعدی، یعنی بخش سخت افزار. پردازنده این گوشی اسنپ دراگون 7S نسل 3 هستش، یه پردازنده میان رده که کار خودش هم به خوبی انجام میده، اما حافظه داخلی این گوشی از نوع UFS 2.2 در صورتی که نسل قبلیش یعنی ردمی نوت 13 پرو پلاس حافظش از نوع UFS 3.1 بود. اینجا نسبت به نسل قبلیش پس رفت داشته. حالا شاید بپرسی مثلا اون 2.2 این 3.1 چه فرقی میکنه؟ بذارید اینجوری بهتون بگم. این گوشی توی انجام کارهای روزمره، تماس گرفتن، پیام دادن بین برنامه، بخوای مثلا جابجا بشی یا شبکه‌های اجتماعی واقعا خوبه، مشکلی نیست. اما مشکل جایی به وجود میاد که این گوشی بیفته دست یه آدم مریضی مثل من که میخوام خیلی سریع بین برنامه‌ها جابجا بشم، از این برم تو اون، از اون بیام تو این. اینجا ممکنه به خاطر همون حافظه یه لگ زدنای ریزی، یه سکته کردنای ریزی توی این گوشی ببینی، وگرنه توی انجام کارهای روزمره واقعا خوبه، مگر اینکه بیفته دست یکی مثل من بخواد مثلا رستشو بکشه. اما یه سری تست هم ازش گرفتم، بریم با هم ببینیم، کامل براتون توضیح میدم. اولین تست که ازش گرفتم گیک بنچ 6 که روی حالت عادی بخش تک هسته‌ای شده 1157 و بخش چند هسته‌ای 3183 که میتونم بگم امتیاز قابل قبولیه، منتها روی حالت پرفورمنسش یه مقدار کمتر شده. من نمیدونم چرا گوشی‌های جدید شیائومی روی حالت پرفورمنس تازه افت میکنن به جای اینکه بهتر بشن. والا من نمیدونم. تست بعدی انتوتو بنچمارک ورژن 10 که روی حالت عادی شده 760,000 و روی حالت پرفورمنس 761,000
1000 واقعا دست گلت درد نکنه که انقدر تاثیرگذار بودی حالت پرفورمنس. تست بعدی پایداری سی پی یو که روی حالت عادی شده 91% و روی حالت پرفورمنس شده 85% و میتونم بگم میانگین توان پردازشیش هم اینجا واقعا خوب بوده. و آخرین تستم پایداری پردازنده گرافیکیه که روی حالت عادی شده 94% و روی حالت پرفورمنس 99% که با توجه به اون نمودار پایینش میبینید یه خط صافه، میتونم بگم پایداری بسیار خوبیه. اما این تستا مال شرایط مصنوعیه دیگه، خودتون میدونید توی شرایط واقعی چیکار میکنه این گوشی. من بازی پابجی، کال آف دیوتی و گنشین ایمپکت رو روی این گوشی نصب کردم. ببینید من می‌خواستم تست گیم براش بگیرم حقیقتا، ولی خب گفتم اصلا نیاز نیست، همینجا توی 1 دقیقه جمعش میکنم. بازی پابجی و کال آف دیوتی رو بیشتر از 60 فرم نمیتونه اجرا کنه و عملکردش قابل قبوله، اما اینجوریه که اگه بخوای مثلا بهش فشار بیاری بیشتر از 1 ساعت بازی کنی، هر از گاهی یه لگ میزنه، یه سکته‌ای هم میکنه. اینم بهتون بگم که فکر اسکرین رکورد روشن کردن از سرتون بیرون کنید، اصلا نمیتونه. بازی گنشین ایمپکت هم روی 60 فرم میتونه اجرا کنه، منتها توی بازی فرم ریتش بین 30 تا 45 و خیلی نرم و روون نیستش. بذارید خیلی ساده بهتون بگم، سخت افزار این گوشی توی انجام کارهای روزمره خیلی خوب میتونه شما رو همراهی کنه، بازی هم میتونید باهاش بکنید، یعنی اینجوری نیست که نشه بازی کرد خیلی لگ بزنه اذیت کنه. منتها اگه شما گیمر حرفه‌ای هستی این گوشی به دردت نمیخوره. مثلا میخوای روی 120 فریم و 90 فریم و نمیدونم 4 انگشتی بازی کنی، نه، باید بری سراغ پوکو ایکس 7 پرو که قیمتش هم با این گوشی یکیه. خب بریم سراغ نرم افزار. این گوشی با اندروید 14 و هایپر او اس 1 عرضه شده. شیائومی گفته 4 سال آپدیت اندروید و 6 سال هم آپدیت امنیتی رو به این گوشی میده. الانم آپدیت هایپر او اس 2 و اندروید 15 براش اومده، من نصبش نکردم. میخواستم همه چیز به صورت پیش‌فرض باشه. در مورد نرمی رابط کاربریش هم بهتون گفتم نسبتا نرم و خوبه، توی انجام کارهای روزمره نسبتا خوبه. گاهی وقتا بخوای خیلی سریع کار کنی یه لگ ریز توش میبینی، ولی در کل خوبه. در مورد قابلیت‌های AI هم بهتون بگم که پشتیبانی میکنه، AI مربوط به متن و صدا و زیرنویس و حذف اشیا از توی تصویر، سرکل تو سرچ، یا مثلا بخوای حاشیه‌های تصویر رو اضافه کنی خودش برات میسازه. اینا رو هم داره و عملکردش قابل قبوله. ظرفیت باتری این گوشی 5110 میلی آمپره و شارژ دهیش هم اینجوریه که کاملا معمولی و نرماله، یعنی برخلاف ظرفیت باتریش که بیشتر از 5000 میلی آمپره شارژ دهی خیلی خفن و عجیب غریبی بهتون نمیده. اینجوریه که توی استفاده نرمال 1 روز کامل کاریو بهتون جواب میده، توی استفاده نیمه سنگین 1 روز کامل کاریو به زور جواب میده، مثلا آخرای شب دیگه میخواد خاموش بشه، و توی استفاده سنگین اصلا 1 روز کامل کاریو بهتون جواب نمیده. تستم ازش گرفتم بهتون میگم. 1 ساعت بازی پابجی روی 60 فریم با اینترنت وای فای 21% باتری مصرف کرد. 1 ساعت ویدیوی آفلاین 6% باتری مصرف کرد و 1 ساعت هم وب گردی توی شبکه‌های اجتماعی اینستاگرام، تلگرام 12% باتری مصرف کرد که اینجا واقعا مصرفش بالا بوده. اما اصلا حالا گیریم که ساعت 5 و 6 عصرم این گوشی میخواد شارژش تموم بشه. یه شارژر 120 واتی توی جعبشه که توی بدترین حالت تو 25 دقیقه این گوشی رو فول شارژش میکنه. پس شما لنگ شارژ نمیمونی. در کل پکیج باتری و شارژرش به نظرم خوبه، عالی نیست، ولی این یه کاری کرده که بگم خوبه. خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، یعنی بخش دوربینش. دوربین اصلی این گوشی 200 مگاپیکسل، سنسورش آیسوسل HP3 سامسونگ FH1.7 و از فوکوس خودکار و لرزشگیر اپتیکال هم پشتیبانی میکنه. دوربین اولترا وایدش 8 مگاپیکسلی IMX336 سونی FH22 و از فوکوس خودکار پشتیبانی نمیکنه. یه دوربین ماکرو 2 مگاپیکسلی هم داره که بهتون گفتم، من نمیدونم تو پوکو ایکس 7 پرو اینا حذفش کرد، اینجا چرا هستش؟ به درد لاجرز دیوار میخوره، اصلا در موردش صحبت نمیکنم. و دوربین سلفیش هم 20 مگاپیکسل مال کمپانی اومنی ویژن و افش هم 2.2. بریم سراغ عکس‌ها و ویدیوهاش توی نور روز و شب ببینیم چی کار میکنه. خب اول از دوربین اولترا واید شروع میکنم. عکس‌های این دوربین دقت رنگی و وایت بالانسش درست نیست و رنگ‌ها اشباع شده تر از حالت طبیعی ثبت میشن. داینامیک رنج در حد قابل قبوله، البته اگه یه جاهایی بهش سخت بگیری، سایه روشن توی تصویر زیاد باشه، نقاط تاریک تصویر رو نمیتونه در بیاره. نویز توی همه جای تصویر به خصوص گوشی‌ها دیده میشه. سطح جزئیاتش هم در حد دوربین 8 مگاپیکسلی، دیگه نمیشه انتظار زیادی از جزئیاتش داشت. عکس‌های دوربین اصلی رو حالت عادی 12 مگاپیکسل گرفته میشه. دقت رنگی این عکس
عکس‌ها نسبت به دوربین اولتراواید بهتره، هرچند یکم رنگا پر جنب و جوش‌ترن که خب باعث میشه یکم هم جذاب‌تر بشه. داینامیک رنج خوبه، نویز هم توی تصویر خیلی کمه. ثبت جزئیات سوژه‌های نزدیک خیلی خوبه، سوژه‌های دورتر هم اگه بزرگ باشن خوب پردازش میشن، ولی سوژه‌های کوچیک‌تر مثل شاخ و برگ درخت‌ها حالت آبرنگی به خودشون میگیرن. رو همین حالت میشه به صورت 2 و 4 برابر زوم هم عکس گرفت که عکسای 2 برابرش واقعا خوبه، همه فاکتوراش دقیقاً مثل حالت 1 برابر، ثبت جزئیات، داینامیک رنج خوبه و حتی میشه روش زوم هم کرد و جزئیات دید. واقعا باورم نمیشد انقدر حالت 2 برابر زومش که یک کراپ دیجیتال خوب باشه، اما حالت 4 برابرش دیگه قابلیت زوم کردن نداره، همینجوری قابل استفاده است. عکسای دوربین اصلی رو حالت 200 مگاپیکسل رنگا رو گرمتر از حالت طبیعی ثبت میکنه، اما داینامیک رنجش واقعا عالیه. نکته مثبت در مورد این عکس‌ها اینه که وقتی حالت HDR میزنه همه چیز به اندازه است و باعث نمیشه عکس از حالت طبیعی خارج بشه. در مورد ثبت جزئیاتش هم بهتون بگم که سوژه‌های دور و نزدیک رو بسیار تمیز و حرفه‌ای پردازش میکنه و شما میتونی بیش از 100% روی این عکس‌ها زوم کنی و جزئیات سوژه‌ها رو ببینی. ولی خب این عکس‌ها بدون ایراد هم نیستن. گوشه‌های تصویر یه مقدار نویز دیده میشه که این موضوع باعث میشه جزئیات توی این قسمت‌ها یکم از دست بره، ولی خب به نظرم قابل چشم‌پوشیه. در کل عکساش روی حالت 200 مگاپیکسل واقعاً عالیه. عکسای پورتره با دوربین اصلی به صورت 1 و 2 برابر زوم ثبت میشه. داینامیک رنج و رنگ و لعاب تصویر واقعاً خوبه. سوژه رو هم نسبتاً خوب از پس زمینه جدا میکنه، منتها جزئیات سوژه که الان من باشم خیلی جالب نیست. وقتی زوم میکنی خیلی سریع افت کیفیت و آبرنگی شدن تصویر رو میبینی. عکسای دوربین سلفی این گوشی به پای همرده‌های سامسونگیش نمیرسه، ولی از بقیه همرده‌های شیائومیش واقعاً یه سر و گردن بهتره. مثلا از دوربین سلفی پوکو ایکس 7 پرو واقعاً بهتره. دقت رنگیش خوبه، داینامیک رنجش در سطح متعادله، اما وقتی روی عکس زوم می‌کنی می‌بینی اون شارپی که دلت می‌خواد و بهت نمیده و جزئیاتش خیلی جالب نیست. عکسای پورتری دوربین سلفی هم تمامی فاکتوراش مثل حالت عادیه، اما سوژه رو از پس زمینه خیلی خوب نمیتونه جدا کنه، به خصوص اگه پس زمینه یکم شلوغ باشه. دوربین سلفی این گوشی میتونه نهایتاً با کیفیت 1080 60 فریم ویدیو بگیره. دقت رنگی و داینامیک رنجش برخلاف انتظارم واقعا خوب بود. زاویه دیدش مناسبه. وضوح این ویدیو هم نسبت به اینکه 1080 60 فریمه به نظرم قابل قبول و خوبه. دوربین اولتراواید نهایتاً میتونه با کیفیت 1080 30 فریم ویدیو بگیره. دقت رنگی این ویدیوها خوبه، ولی داینامیک رنجش یه وقتایی میلنگه. مثلا اگه از محیط روشن بری توی محیط تاریک یکم توی نورسنجی گیج میزنه. وضوح این ویدیو هم خیلی جالب نیست و فقط واسه تماشا توی صفحه گوشی مناسبه، اما عملکرد لرزشگیرش واقعا خوبه و حتی اگه باهاش بدویدم میتونه تا حد زیادی تنش‌های تصویر رو خنثی کنه. دوربین اصلی هم میتونه با کیفیت 4K 30 فریم ویدیو بگیره. دقت رنگی و داینامیک رنج این ویدیوها نسبت به قیمتش خیلی خوبه. وضوحش بسیار عالیه، فوکوس کشی هم خیلی نرم و حرفه‌ای انجام میشه و لرزشگیریش هم اینجوریه که اگه باهاش راه برید پایدار خوبه، ولی اگه بدوید کلا همه چیز به هم میریزه. اما نکته‌ای که اینجا باید بهتون بگم اینه که شیشه محافظ دوربینای پشتی این گوشی یه تیکه است و ظاهرا خاصیت ضد بازتاب خوبی هم نداره، چون همونجور که میبینید انعکاس نور توی تصویر کاملا مشهوده و این موقع فیلم برداری میتونه آزاردهنده باشه، اما کیفیت ویدیوهای دوربین اصلیش واقعا خوبه. خب بریم سراغ عکسای شبش. عکسای دوربین اولتراواید توی شب اگه محیط تاریک باشه کلا تو در و دیواره، ولی اگه یه منبع نوری نزدیک باشه عکسای به نسبت روشنی میگیره، ولی هیچ مزیت دیگه این عکس نداره. روی حالت نایت مود هم روشناییش بیشتر میشه، ولی از اون طرف یه تابلو نقاشی رنگ و روغن بهتون تحویل میده. کلا روی دوربین اولتراوایدش توی شب حساب نکنید. عکسای دوربین اصلی هم توی شب دقیقاً به همون شکله. اگه محیط تاریک باشه عکساش خیلی جالب نیست، ولی اگه منبع نوری نزدیک باشه روشناییش خوبه، دقت رنگیش تقریبا درسته. نویز یکم توی نقاط تاریک دیده میشه، ولی عوضش پردازش بافت‌ها به نسبت خوب و طبیعی انجام میشه. روی حالت نایت مود عملکرد این دوربین هم دقیقاً مثل اولتراواید، عکس روشن‌تر میشه، ولی در عوض دقت رنگی به هم میریزه و بافت‌ها کلاً حالت آبرنگی پیدا میکنن. من واقعاً نمیدونم چرا نایت مود این گوشی اینجوریه، اما من روی حالت پرو با تنظیمات دستی یه عکس گرفتم و خروجیش واقعاً خوب بود و متوجه شدم مشکل از نرم افزار دوربینه که واسه حالت نایت مود تنظیمات درستی رو انتخاب نمیکنه. عکسای پورتره توی شب اگه جایی باشید که یکم روشن باشه، دقت رنگیش درسته، سوژه رو هم نسبتاً خوب از پس زمینه جدا میکنه. روی حالت یک برابر
جزئیات سوژه بدک نیست، ولی روی حالت 2 برابر هیچ جزئیاتی از سوژه که الان من باشم پیدا نیست، کلا داغون میشه. عکسای دوربین سلفی بدون حالت نایت مود تنها مزیتش روشناییشه، وگرنه پر از نویزه و هیچ جزئیاتی هم نشون نمیده. روی حالت نایت مود عکس روشن‌تر میشه، نویزا کاهش پیدا میکنه و جزئیات هم حالا یکم بهتر میشه. حالا حداقل بافت ریشای من اینجا مشخصه. ویدیوهای دوربین سلفی توی شب اگه جایی باشی که نور کم باشه، پر از نویزه و اصلا جزئیات بهتون نمیده. ولی اگه بیای زیر نور مستقیم یه همچین چیزی بهتون تحویل میده که بازم خیلی جالب نیست. ویدیوهای دوربین اولتراواید توی شب انقدر بده که اصلا ارزش تحلیل کردن هم نداره. دوربین اصلی هم به خاطر اینکه تعداد پیکسل‌ها خیلی زیاده و نور کافی به هر پیکسل نمیرسه، روشنایی ویدیوهاش اصلا خوب نیست، پر از نویزه و کلا ویدیوهای دوربین اصلی توی شب اینجوریه که کارتون رو راه میندازه، بیشتر نه. خب اینم از بررسی ردمی نوت 14 پرو پلاس. بریم سراغ جنبندی. این گوشی به درد کیا میخوره؟ ببینید، اگه شما دنبال گوشی هستی که در کنار انجام کارهای روزمره شبکه‌های اجتماعی هر از گاهی هم باهاش بازی میکنی، گیمر حرفه‌ای نیستی، از اون طرف سرعت شارژ خیلی خوبی هم میخوای و میخوای دوربینش هم قابل قبول و خوب باشه، به نظرم این گوشی میتونه برای شما مناسب باشه. اینجوری بهتون بگم، من اگه خودم بخوام تو همین بازه قیمتی یه گوشی برای خودم بخرم، قطعاً جزء 5 تای اوله، منتها اولیش نیست. من میرم سراغ مثلا پوکو ایکس 7 پرو، چون میخوام با گوشی هر از گاهی خوب بازی کنم، گیمر حرفه‌ای یا از این کارا انجام میدم. پس شما باید ببینیم نیازت چیه، با توجه به نیازت یه گوشی انتخاب کنی. خیلی مخلصم، امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه. ویدیو رو لایکش کن، کانالم سابسکرایب کن. یا علی، خدافظ.